سلام، به قسمت آخر داستان جهان به نورت نیاز داره خوش اومدید. اگه قسمت قبلی رو ندیدید میتونید این قسمت رو تا آخر گوش بدید، بعد برگردید و توی پلیلیست داستان عاشقانه جهان بقیهش رو گوش بدین و کلی لذت ببرین. اینجا همش احساس خوب تجربه میکنید. به قصه درمانی و چنل من خوش اومدید. مجله روی تخت بازه. باب اسفنجی و پاتریک داخل مجله دارن با هم حرف میزنن. پاتریک، به نظرت چرا دختری ساعت هاست که داره به گندمزار نگاه میکنه؟ نمیدونم. شاید یاد چیزی میفته. الان که وقتی این حرفا نیست، بریم با هم برگر بخوریم. لبخند میزنم و میگم یاد چیزی نمیافتم، اما از این به بعد یادمه. اینجا گندمزار و پنجره‌ای که میتونم ساعتها کنارش بشینم و بگم از اینجا شروع شد. باب اسفنجی به آرومی از داخل مجله اومد بیرون و نشست لب پنجره کنارم. گفت بذار هر خاطره بدی از عشق داری با اسفنجم پاکش کنم رفیق. به هر حال تا حال آدم بزرگ ندیدم که عاشق داستان باشه. مقاومت میکنم و میگم خاطره بد ندارم، اما الان داره خاطره خوب ساخته میشه. حتی قرار خودمم یه داستان جدید بسازم. اسمشم میذارم جهان. پس حداقل بذار یه عروس دریایی تقدیمت کنم که تو قلبت برقصه و باعث شه اجازه بدی عشق بیاد تو قلبت. عشق تو قلبم اومده، اما یه عروس دریایی صورتی و از تو کتاب در میاره و میذاره تو قلبم. از جام بلند میشم، یه نفس عمیق میکشم، بدنم همگام با بادهای کج به رقص در میاد و گندما با تغییر حرکت من به چپ و راست حرکت میکنن. یه صدایی میاد که میگه سوگن چی کار داری میکنی؟ صدای سعیده که با تعجب داره به رقصیدنم نگاه میکنه. میگه بهتر نبود استراحت کنی؟ خسته میشی. میگم دارم استراحت میکنم. انگار به آرامش مطلق رسیدم. تو چارچوب در ایستاده. اتاقشو من اشغال کردم و اون آروم و صبور رو اجازه میده آرامش رو احساس کنم. پاتریک از توی کتاب بیرون میاد و در حالی که رو لبه پنجره کنار باب اسفنجی نشسته بهم میگه تو دریا نمیشه راحت رقصید، همش شناور میشی. برای همین دیدن رقصیدن و اینجور خوشحالی کردنت برامون قشنگترین اتفاق دنیا بود. لبخند میزنم و فکر میکنم اگه جهانهای مختلف وجود داشت، این کار ساده‌ای که تو زمین انجامش میدیم میتونست آرزوی یه غیر زمینی باشه. دستامو دراز میکنم و ازشون میخوام همراهم روی زمین برقصن. شب شده، در اتاق بسته است. من تو اتاق کنار مجله باب اسفنجی دارم به یه پسر مشاوره میدم که قراره تو آینده تو تیم ملی فوتبال بازی کنه. الان هم تنها دغدغش اینه که با اینکه قبول شده دلتنگ خانواده‌شه. صدای تلویزیون تقریبا بلند و سعید داره فوتبال میبینه. چند دقیقه بعد مشاوره رو تخت دراز میکشم که سعید بتونه 1 ساعت فوتبالش رو ببینه و فضای خلوتش رو داشته باشه. از یه طرفی اله آتنا کنار مجله نشسته و در حالی که داره ورقش میزنه میگه با هم اومدیم مسافرت، درسته که 24 نباید کنار هم باشیم، اما این فضای خودشو داشته. صبح رفته ساختمون رو سر بزنه، بعد از ظهرم همین. الان دیگه نوبت توه، یه تعادلی باید باشه دیگه. اله آفرودیت پیراهن قرمزش رو پهن میکنه روی صندلی. اگه پلیلیست انواع زنان دیده باشید در مورد این اله ها صحبت کردیم که هممون شخصیتشو داریم. اله آفرودیت الهه عشق و لوندی و حضور در لحظه حال. اله آفرودیت در حالی که رژ قرمز بهم میده میگه پاشو لباست بپوش، قرار داری. میگم قرار کجا بود؟ داره فوتبال میبینه. اله آرتمیس در حالی که لباسی از جنس برگ پوشیده میگه بابا تو هم حقت امروز بری یه جایی که قدم بزنی. با تیرکمون رژ از دست آفرودیت میندازه. میگم آفرودیت کمکم کن آرایش کنم. که آره جونم بیا. با لوازم آرایشش میاد و با عشق صورتمو آرایش میکنه. داریم میریم رستوران شام بخوریم، اما سعید بازم گوشی تو دستش و صدای فوتبال بلنده. تو ماشین نشستم و صدای گزارشگر داره میره رو اعصابم. دلم خود گوشی رو بگیرم و از ماشین فرار کنم، اما حیف که نمیشه. وقتی به رستوران میرسیم میگه سوگن یه گربه نارنجی کنار رستورانه، خیلی دلت میخواست اینجا گربه پیدا کنی، بیا پیدا شد. میدونم داره بهم توجه میکنه، اما صدای فوتبالی که توی گوشی داره پخش میشه منو دور میکنه. برای همین فاصله میگیرم و میرم سمت گربه.
گربه ها آرامش عجیبی دارن. اون لحظه که کنارتن به چیز دیگه ای فکر نمی کنن. واسه همین حس خوبی به آدم میده. حضور در لحظه ها باعث میشه که رو آدما تمرکز نکنی و غرق محبتی بشی که به خودت میکنی. سوگم مشکلی پیش اومده؟ حرف زدن؟ من نمیخوام حرف بزنم. حرف زدن برام یه راه موقتی حل مسئله است. بیشتر اوقات مسائل بعد حرف زدن همینطوری باقی میمونن و واسه همین حس میکنم باید چیزی نگم. میگم نه، خوبم. میریم داخل. منوی غذا رو باز کرده، رو دستمال گوشیشو قرار میده که بازم فوتبال ببینه. دیگه دارم ناراحت میشم. غذا که میاد از غذام به گربه بیرون میدم و هرچی ازم میپرسه چته جواب نمیدم. به نظرم جواب دادن به یه سری سوالا مسخره است. باز اگه یه چیزی مشترکی بود من استقبال میکردم. مثلا آموزش کسب و کار یا چه میدونم انرژی درمانی، هر چیزی که یه خاصیتی برای جفتمون داشته باشه، نه اینکه تموم لحظه مشترکمون درگیر بازی چند نفر دیگه بشه با هدفهای خودشون. خودمو کنترل میکنم این حرفا رو نزنم، چون میدونم الهه آتنا داره میگه. بهش میگم میریم پیاده روی؟ میگه آخه شبه. میگم دوست دارم بریم. اصولا آدم جنگی نیستم، اما وقتی از خود گذشته که کم میشه آدم با خودش میگه چرا من از چیزی که میخوام باید بگذرم. هوا خنکه. یه کت بزرگ رو تنمه. سعید بغلم کرده. داریم راه میریم تو پیاده رو. یه سگ بزرگ همراهمون راه میاد. میپرسه سوگن جونم قهره؟ حرفی نمیزنم، فقط نگاه میکنم. به تاریکی شب، به حرکت سگ، به کاغذهای روی زمین. انگار هر کدومشون یه داستان برای گفتن دارن. گفت سوگن میدونه خوشگل ترین دختر دنیاست؟ آره میدونه. اما کودک درونم داره جلو جلو راه میره و به هیچی گوش نمیده. لجبازیش حسابی گل کرده. الهه آرتمیس توش رسوخ کرده. بهم میگه میدونستی یه وقتایی حس میکنم بچه منی؟ بازم چیزی نمیگم. میشینم و سر سگ و نوازش میکنم و میگم عزیزم خیلی دوست دارم. خوشحالم که راحت داره بین مردم رفت آمد میکنه. خوشحالم که شهر رودسر یه گردنبند به سگا میده تا مردم بدونن اونا امن هستن. سعید بهم میگه سوگن جان من، ببین تمام مردمی که رد میشن دست و دست و عاشقن، حالا تو با هم حرف نمیزنی؟ نه، حرف نمیزنه. کودک درون من بهش برخورده. میاد بغلم و فقط یه جمله میگه مامان میخوام برگردیم خونه. تو راه هرچی سعید میگه حرف بزن چیزی نمیگم. من تو سکوت آروم میشم، تو سکوت شفا پیدا میکنم. دلیلی نداره کار کسی رو تحسین کنم. مدام اینو به خودم میگم. آدما باید خودشون بدونن که تایم تفریح، فضای تنهایی غیر سازنده وقتی پارتنرت کنارته یه جورایی به رابطت صدمه میزنه. چون رابطه یعنی ارتباط. چه بسا آدمای زیادی که دوست داشتن این تایم رو با اونا بگذرونن اما این وقت رو بهش نداده بودن. اینجوری به خودم فکر میکنم. نزدیکای خونه که میرسم میبینم زیر لب میگه این همه دارم هرس میخورم، جوابمو نمیده که چاپراش خراب نشه. کودک درونم خیلی ناراحت میشه. در ماشین رو باز میکنه و میدوه سمت پشت خونه. ترسیده. از یه طرف دلش میخواد قایم بشه، اما یه راهروی باریک میبینه. یه منظره جدید از یه گندمزار جدید. وسط قهرش شوکه میشه. رو به من میکنه و میگه مامان اینجا رو. یه بهشته. یه بهشت فوق‌العاده بزرگ. میگم چقدر قشنگ سرناز، چجوری پیداش کردی؟ میگه خودش منو آرزو کرده بود. میخنده و با شجاعت میره توی علفزار و دور و دورتر میشه. اینجایی سوگن؟ یه جای جدید پیدا کردم. سعید بیا جلوتر. آخه شبه، یکی ما رو میبینه. بیا جلو. قهر یادمون میره. رو دیوار میشینم، اونم میشینه. دستشو میگیرم و میگم میبینی چه سکوتیه؟ انگار خدا داره حرف میزنه. داره میگه سکوت زبان خداست. بهم میگه تو هم که فرشته خدایی. سرمو میندازم پایین. سرم میاره بالا و میگه چقدر خوب شد اینجا پیدا شد، نه؟ تا ابد اینجا یادمون میمونه. موهامو از کنار گوشام کنار میزنه. میتونم صدای سوسکای جنگلی رو بشنوم اما نترسم. از هیچی نمیترسم. میگه اگه یه نفر ما رو ببینه چی؟ میگم اگه بارون بیاد چقدر رمانتیک میشه.
کم کم میبینم که قطره‌های بارون داره میریزه رو صورتمون. به هم نگاه میکنیم. بارون شدید و شدیدتر میشه. سرناز از لای علفزارا داد میزنه بوس خارجی یادتون نره. بارون میریزه رو صورت. آروم آروم به هم نزدیک میشیم. لبهامون لبای همو لمس میکنه. رعد و برق میزنه. دیگه داره سیل میشه. اما ترسی نیست. ترس فقط یه برنامه است. آرمین که کودک درون سعیده و سحرناز که کودک درون منه وسط گندمزار همو بغل کردن و دارن روی آب بارون بپر میکنن. سعید دستامو میگیره و توی راه رو این بار خودش منو میبوسه. کراپ صورتی آسین بلندم خیس آبه. لباسمونم همین. اما مهم نیست. از چیزی نمیترسیم. گندمزار، بوسه، راه رو چی از این قشنگتر برای اولین بوسه؟ دیگه دارم مطمئن میشم که همه چیز به یه دلیلی اتفاق میفته. رفتیم سمت لاهیجان. اما همه جا پر از نوره. دخترها و پسرها و زنها و مردا دست تو دست هم تو پیاده رو راه میرن. دریاچه وسط پارک پر از اردکای سفید و سیاه. من و سعید کنار هم ایستادیم و من دارم با عشق به حرکت اردکا تو آب نگاه میکنم. چقدر آروم، پر از حس زندگی کردن به نظر میرسن. صدای بچه‌ای رو میشنوم که به باباش میگه ببین چجوری حرکت میکنن بابا. پدر جواب میده آروم و با اعتماد به مسیرشون. مسیر چیه بابا؟ همون که قراره به یه جایی برسه که اردکا دوست دارن. اما در نهایت ممکنه به جایی برسه که شاید بهتر از تصورشون باشه. مثل اینکه یکی عاشقشون شه و ازشون بخواد نگهداری کنه، نه؟ پدر خندید و بچه‌شو در آغوش گرفت. سعید به ستاره ها زل زد. به آسمون و گفت اگه تو زندگیم نبودی اینقدر صحنه‌های زیبا تو زندگیم اتفاق نمیافتاد. گفتم شاید چون خودم صحنه‌ها رو خلق میکنم. که میشه منم همینو بگم؟ میگم خانم ازم یکی میگه خانم ازم یه کشمو میخری؟ توی دستاش یه نایلون کشموی صورتی و سبزه. میگم آره. بدون هیچ حرفی میرم کارتمو در بیارم که میبینم سعید دستمو میکشه کنار رو بزنه. میگه شنیدم از اون دور چی گفتی؟ زنه گفتم خدای شکرت. نه، گفتی خدای شکرت ازم کشمو خریدن قبل اینکه ازت بخریم. ایمانت قشنگ بود. یه کشموی صورتی و یه کشموی سبز خرید. از کارش خوشم اومد. از اینکه خدا رو شکر کردم براش جذاب بود. از اینکه از اون خانم حمایت کرد. در آغوشم گرفته و قدم میزدیم. صدای ترامپولین پخش میشد. وسط پارک میونه اون همه آدم ایستادم و محکم بغلش کردم. انگار صحنه ایستاد. صداها آرومتر شدن. برگ‌های پاییزی از بالا سرمون ریختن و صدای ترامپولین از گوش راست به گوش چپ رفت و آروم گفت دوست دارم. داشت رانندگی میکرد. با آرومی گفتم نوجوانای آمریکایی وقتی عاشق میشن دختراشون. گفت خب. گفتم دختراشون کشموی ساتن رو میبندن دست عشقشون. این یه جور نماده. نماد عشق، تعهد، دوست دختر یا دوست پسر داشتن. گفت چقدر جالب. گفتم هر پسری که کش به دست داره یعنی یه دختر عاشقونه دوستش داره. بعد کشمو رو میبندم دور دستش. شوک شده. لبخندش رو میبینم که به اندازه دور مچش که کش بسته شده کش میاد. بهم نگاه میکنه. سرعت ماشینش بیشتر میشه. سرمو میندازم پایین. ماشین رو میزنه یه گوشه و چشم تو چشمم. میگه یعنی آره دوست دخترمی؟ میگم بله. با خوشحالی بغلم میکنه. ماه و ستاره آسمون بیشتر میدرخشن و قلبمون توی ماشین تاریک به اندازه 1 ماه نور میده به کل شهر. سرمو میذارم رو شونش و اون با دستاش موهامو میبافه و کشموی صورتی به سرم میزنه. میگه امروز روز اول دوستیمونه پس. میگم امروز روز اول به دنیا اومدن رابطمونه. نوزادی که نیاز به رسیدگی داره. میگه اسمشو چی بذاریم؟ میگم جهان. دوتایی با هم میخندیم.
جهان کوچولو توی دستم داره پستونک میخوره. نور قلبامون میفته رو تموم تنش. دستای من و دستای باباشو میگیره و ول نمیکنه. اونقدر محکم که دلم میخواد تک تک انگشتای جهان کوچولو رو ببوسم. خب بچه‌ها، این از آخر داستان جهان. اگه دوست دارید بیشتر در مورد ما و جهانمون بدونید، ممنون میشم که پلیلیست رابطه رو ببینید. ولاگ خواستگاری، ولاگ عروسی و عقد و بله برون که احساس خوب بگیرین. یادتون باشه که هر چقدر بیشتر احساس عشق کنید و با دیدن هر رابطه عاشقونه و داستان عاشقونه حالتون آروم بشه، به عشق نزدیک ترید. در پناه خداوند باشید. لایک و سابسکرایب یادت نره. اینجوری میتونی یه قهرمان باشی، باعث بشی که دیگران مطالب مفید ما رو ببینن و گوش بدن. دوستت دارم. یادت باشه جهان به نورت نیاز داره.